سلام علیکم عزیزان، با چینل خودتان خوش آمدین. امروز میخوایم که غذای خوب و خوشمزه براتون تهیه کنیم. این غذای آسان که است به نام تاکو برید. یک تاکو شیل است، این تاکو برید از نان درست میشه. پس بریم بخیر که شروع کنیم. خب عزیزای دل، مواد لازم: نیش پیاز، کاهو، دلمه، پیاز، ادرک، سیر و مرچ تازه، روغن، سویا سس، رب، پنیر، البته پنیر پیزا باشه، چیدر چیز باشه، هر کدامش باشه، مرچ سیاه، نمک، پاپریکا مساله، چکن کیوب، نان به قدر لازم و گوشت مرغ حدوداً 1 کیلو است. خب دوستای عزیز، تا بود ما پخته میشه، ما دیگه باقی کارهای خود انجام میدیم. خب دوستای عزیز، مرغ ما پخته شده. خب این گوشت مرغ باید از استخوان جدا شود. گوشت هم به اندازه پیاز و مرچ دلمه خرد میشه. سیر و ادرک میندازیم. نوبت پیاز است.
پیاز ما سرخ شده، نوبت مرچ دلمه است. حال نوبت گوشت است. مرچ دلمه ما کف داده شد. سویا ساس با مقدار لازم. روب هم به اندازه قاشق. چکن کیوب. پاپریکا مساله. مرچ سیاه. نمک به مقدار لازم، خیلی کم به خاطر که سویا ساس و روب نمک داره. روی کاسرول یا پتوسک چرب میکنیم که نچسبه. خب دوستان عزیز، حال نان کف میکنیم. شما در خانه حتما یک سرپوش یا یک چیز حلقه‌ای داریم که نان به این شکل کت کنیم. حال نوبت پر کردنه. بعد از اینکه پیاز خلاص کردیم، حال نوبت قاو است. مرحله آخر پنیر. داشته که قبلا چرا کردیم، حالا میمانیم که پنیرش پخته شود. درجه حرارت داش ما به 200 باشه.